سلام. دیگه کم کم لازم نیست که بگم من الیاس فرخم و اینجا پرشن ترنده. خدا رو شکر که یک جامعه‌ای از دوستان خوب که هم موافق منن و هم مخالف منن رو تشکیل دادم و خیلی خیلی به خودم افتخار میکنم که دوستانی مثل شما دارم با هر سلیقه و هر نظری. یعنی من همونقدر که از کامنت‌های موافق خودم لذت میبرم، از کامنت‌های مخالف خودم هم لذت میبرم و سعی میکنم تا جایی که سوادم اجازه میده بهشون جواب بدم. خیلی خوبه که ما ایرانی‌ها فرهنگ بالای گذشته خودمون رو حفظ کنیم و بتونیم همدیگر رو تحمل کنیم. این ویدیو قسمت دوم جنگ روسیه با اوکراینه و راجع به اقتصاد روسیه میخوایم صحبت کنیم. تو این یک سالی که گذشت اقتصاد روسیه چه حالتی پیدا کرد و پیش بینی من از یک سال آینده. ناتو و متحدینش تحریم‌های کمرشکنی رو بر علیه روسیه تصویب کردن و یک گوشه نشستن منتظر بودن که این تحریم‌ها پدر روسیه رو در بیاره، دچار ورشکستگی بشه، دچار فروپاشی بشه و خب پوتین از بین بره. ولی در کمال تعجب این اتفاق نیفتاد. یعنی کمبود هست، یه سری کالا کم هست و اقتصاد روسیه رو به زوال هست، ولی نه اون چیزی که اروپایی‌ها فکر می‌کردن. روس‌ها در حال تحمل کردن یک طوفان سهمگین از تحریم‌های مختلف و اصلا هم بهش عادت نداشتن. حالا درسته ما ایرانی‌ها نسبتاً به این تحریم‌ها عادت داریم، ولی ما مثلا در طول 40 سال این تحریم‌ها رو کم کم بهمون اضافه شده. برای همین شاید احساس اون قورباغه‌ای رو داریم که توی یک دیگ آب جوش گذاشتن و آروم آروم داره پخته میشه و خودش نمیفهمه، یا وقتی فهمیده که دیگه دیر شده و کاری از دستش بر نمیاد. ولی روس‌ها اینجوری نبود. یک دفعه ظرف چند روز تحریم‌های عجیبی بهشون اضافه شد و از همه جات محروم شدن. اما برخلاف انتظار همه، اقتصاد روسیه تو این یک سال از بین نرفت. حتی روبلش یه جاهای قدرت بیشتری هم پیدا کرد. حتی نفتش هم تونست بفروشه، گازش هم تونست بفروشه. اما چطور این اتفاق افتاد؟ چطور روس‌ها تونستن جون سالم به در ببرن؟ تو این ویدیو کامل بررسیش میکنیم. اجازه بدید بهتون شفاف بگم که اگر اقتصاد روسیه الان داره پیشرفت میکنه یا از اون چیزی که فکر میکردن حد بالاتری رو داره، به این معنی نیست که اونجا همه اوضاعشون خوبه. تردیدی وجود نداره که این جنگ روی اقتصاد و معیشت مردم روسیه تاثیر گذاشته، تاثیر منفی گذاشته. حتی اگر بعضی از صنایع درآمد خیلی بالایی کسب کنن و کرملین بگه که سود خوبی داره کسب میکنه، به این معنی نیستش که همه جنبه‌های اقتصادی روسیه دارن با هم پیشرفت میکنن. زمانی که روسیه به اوکراین حمله کرد، این کشور ذخایر پولی عظیمی داشت. بالاخره میدونست که قراره حمله بکنه و نیاز به پول داره. احتمالاً هم حدس می‌زد که بعد از حمله تحریم‌های متعددی از طرف اروپایی‌ها دریافت بکنه. ولی فکرشو نمی‌کرد که جنگ انقدر طولانی بشه. با خودش گفت یک ماه خب من میرم اوکراین رو میگیرم، حالا تحریمم هر چقدر بخوام بکنن در نهایت میام پای میز مذاکره و تموم میشه دیگه ماجرا. اما برخلاف تصور روس‌ها این جنگ فعلا یک ساله که طول کشیده و معلوم نیست چقدر دیگه قرار باشه طول بکشه. اینجاست که باید گفت اگر برای قلندر اتفاقی نیفتاده شب درازه. ماجرای اون بنده خدایی که از طبقه 12 یک ساختمان میفته پایین، 11 طبقه که اومده پایین گفته خب ببین هنوز حالم خوبه، چیزی نشد، هنوز طبقه آخریه مونده. البته آمریکایی‌ها و غربی‌ها هم خیلی خوشبینانه فکر می‌کردن که تحریم‌ها با سرعت بیشتری اقتصاد روسیه را از بین میبره، که خب داشتن اشتباه فکر می‌کردن. در ماه می 2022 بیشتر تحلیلگرا پیش بینی می‌کردن که تولید ناخالص داخلی روسیه حدود 7 تا 8% کاهش پیدا می‌کنه. حتی بعضی‌ها اعتقاد داشتن که تحریم‌ها منجر به کاهش 15% تولید ناخالص داخلی روسیه میشه. اما الان که سال 2023 شده، تولید ناخالص داخلی روسیه فقط 3.3% کاهش پیدا کرده. حتی این کشور با تورم عجیب غریبی هم مواجه نشده، یعنی فقط 12% تورم داشته که تو همه جای دنیا حتی اقتصادهای قوی هم این حد تورم رو داشتن و روس‌ها هم الان همون شرایطو دارن. البته این 12% در شرایطی که بین 2 تا 2.5% درآمد مردم روسیه کاهش پیدا کرده. البته این نکته رو بهتون بگم، درسته که تو این یک سال تحریم‌های غرب اون اثری که باید میذاشته رو نذاشته، ولی اثرات تحریم‌ها همیشه در بلند مدته که خودش رو نشون میده. این جمله رو ما ایرانی‌ها خوب درک می‌کنیم دیگه. اون زمانی که احمدی نژاد یکی یکی قطعنامه‌ها رو پاره می‌کرد و کاغذ پاره می‌خوندش و میرفت تو سازمان ملل و برای کشورهای دیگه شاخوشونه می‌کشید، شاید هیچ کس فکر نمی‌کرد که تحریمایی که داره پشت سر هم اعمال میشه چه بلایی قراره سر اقتصاد ایران بیاره. وقتی که ریاست جمهوریش تموم شد تازه مردم فهمیدن که چه اتفاقی افتاده.
این جنگ تا الان میلیاردها دلار برای کرملین هزینه داشته، ولی با این حال 0.3% اقتصاد این کشور رشد کرده. شاید 0.3% معنی خاصی برای ما نداشته باشه، ولی وقتی بفهمیم مثلا آلمان در سال گذشته فقط 0.1% اقتصادشون رشد داشته، خب این عدد خیلی عجیب به نظر میرسه. همین اخیراً هم صندوق بین‌المللی پول هشدار داده که اگر این جنگ ادامه پیدا بکنه یک آسیب پذیری بزرگ رو توی اقتصاد جهانی به وجود میاره و اگر این شرایط تشدید بشه بحران اقتصادی برای اکثر اقتصادهای دنیا به وجود میاد. اما بریم سراغ اقتصاد روسیه و تک تک آیتم هاشو بررسی کنیم تا ببینیم وضعیتشون به چه شکله و ببینیم چرا این اقتصاد تونسته از این تحریم ها جون سالم به در ببره و وضعیت هر کدوم از آیتم هاش الان به چه شکله. هیچ کسی نیست که ندونه تولید تسلیحات یکی از اجزای اصلی اقتصاد روسیه است و وقتی هم که جنگ میشه اونا تولیداتشون رو بیشتر میکنن و این یعنی پول بیشتری هم در میارن و به شکوفایی اقتصادیشون کمک میکنن. در حالت معمول اقتصاد روسیه 1 یا 2% به صنایع تسلیحاتیشون وابسته است، ولی بعد از شروع جنگ این درصد به 5 رسیده. بالاخره شرکت‌های تسلیحاتی باید مطمئن بشن که این کشور مثلا از تانک، موشک، اسلحه و گلوله کمبودی تو جنگ احساس نمی‌کنه. برای همین پول زیادی رو تزریق کرده به این صنایع و تا جایی که میتونن شروع به تولید کردن. اما جدا از صنایع تسلیحاتی این کشور منابع طبیعی خیلی چشمگیری هم داره. روسیه نفت و گاز طبیعی زیادی داره. این به این معنیه که اگرچه بعضی از قراردادها لغو شده و از روسیه خرید نمی‌کنن، اما بعضی از کشورها هم برای تامین انرژی خودشون به روسیه متکی هستن. خیلی از کشورهای اروپایی کارهای خیلی زیادی کردن تا وابستگی خودشون رو به گاز روسیه کاهش بدن. اما در سال گذشته سوختهای فسیلی روسیه بیش از 165 میلیارد دلار براشون درآمد داشته که 30% بیشتر از سال قبلش بوده. این ممکنه برای خیلی عجیب به نظر برسه. سال 2021 قبل از حمله روسیه به اوکراین درگیری کمتری بود و تحریمی وجود نداشت، اما چطوره که درآمد حاصل از نفت و گاز اون زمان کمتر از امروز بوده؟ بعد از شروع جنگ با اوکراین کشورهای اروپایی تصمیم گرفتن واردات نفت خودشون رو از روسیه متوقف کنن. بدیهیه که اونا نمیتونن خرید نفت خودشون رو به صورت کامل قطع بکنن، به خاطر که اگه این کار رو میکردن قیمت‌های انرژی سر به فلک میکشید و خود اروپا نابود میشد. اما با کمتر شدن فروش نفت به اروپا این نفت روی دست روسیه نموند، به خاطر که مشتریای جدیدی پیدا کرد. کشورهایی مثل چین، هند و ترکیه تمام نفت روسیه رو خریدن. البته این کشورها با قیمتی که اروپایی‌ها می‌خریدن این نفت رو از روس‌ها نمی‌خریدن، یعنی تخفیف‌های خیلی خوبی می‌گرفتن و سقف قیمتی داشتن. ولی با این حال پولی که داشتن پرداخت می‌کردن کمک می‌کرد به روس‌ها برای اینکه اقتصاد خودشون رو سر پا نگه دارن. گاز طبیعی هم در تامین مالی جنگ اوکراین و جلوگیری از سقوط کامل اقتصاد روسیه نقش بالایی داشت. روسیه به فروش گاز طبیعی به کشورهای آسیایی امتداد مرزهای خودش ادامه میداد، اما توی یک نقطه خاص پوتین تصمیم گرفت که گاز خودش رو به روی اروپا ببنده و مردم اروپا یخ بزنن که اونجوری که پیش بینی میکرد شرایط پیش نرفت. اروپایی‌ها تونستن از ذخایر گاز خودشون استفاده کنن و از اونجایی که زمستان آنچنان که باید سخت و سرد نبود فقط 12.5% از ذخایر گاز خودشون هم استفاده کردن، یعنی 5% کمتر از حتی سال گذشته گاز مصرف کردن و این خب خیلی به نفع اروپایی‌ها بود. اما در طرف مقابلشون روس‌ها که گاز خودشون رو به اروپایی‌ها نفروختن 45% از درآمد گاز خودشون کاهش پیدا کرد و این در حالی بود که اروپایی‌ها آسیب ندیده بودن، یعنی یک ضربه فقط به خودشون زدن نه به اروپایی‌ها. یکی از علتهای بزرگی که اقتصاد روسیه توی سال اول تحریم‌ها تونست خودش رو سر پا نگه داره همین ذخایر منابع طبیعیش بود و پولی که از اینا داشت به دست می آورد. حالا این درآمد نفتی رو بذارید کنار اون ذخایر طلا و ارزی که روس‌ها آماده کرده بودن و از این ذخایر استفاده کردن که ضربه تحریم‌ها رو کاهش بدن. اما همه چیز که اقتصاد دولتی نیست و شهروندان و شرکت‌های خصوصی توی روسیه خیلی ضرر کردن. به خاطر از بین رفتن بازارهای جهانی و تورمی که داشت توی روسیه به وجود میومد بعضی از شرکت‌ها مجبور شدن کارمندای خودشون رو اخراج بکنن و این یعنی موج بیکاری که توی روسیه به وجود اومد. از طرفی پروژه‌های عمرانی که توی روسیه داشت انجام میشد خب متوقف شد، به خاطر اینکه این هزینه‌ها بعد برای جنگ صرف میشد و دیگه نمیتونستن مثلا پروژه عمرانی انجام بدن که یک سری از کارگرها و کارمندها کار کنن و درآمد کسب کنن و زندگیشون رو بچرخونن. شرکت‌های خارجی هم که اصلا نمیتونن تو روسیه سرمایه‌گذاری بکنن و اگر هم سرمایه‌گذاری کرده بودن
سرمایه خودشون رو خارج کردن. برای مثال شرکت‌های خودروسازی روسیه عملاً متوقف شدن و اونا اصلا دیگه قطعه ندارن که بخوام بزنن رو ماشیناشون و بفروشن، به خاطر اینکه خیلی از این قطعات از شرکت‌های اروپایی تامین میشد و بعد از جنگ دیگه اونا قطعه بهشون نمیدادن. تازه اون شرکت‌های قطعه ساز داخلی روسیه که کار میکردن هم دیگه از این به بعد مجبورن قطعات خودشون رو برای صنایع نظامی تولید بکنن و نمیتونن دیگه برای صنایع خودروسازی و مردم عادی تولید بکنن. اما وضعیت املاک و مستقلات توی روسیه حسابی خرابه. یعنی قیمت‌ها 30% کاهش داشته. چرا؟ به خاطر که مردم دیگه نمیتونن برای خرید ملک هزینه بکنن. خود روس‌ها چندین سال بود که داشتن برای پروژه‌های بزرگ عمرانی و ساختمانی و تجاری سرمایه‌گذاری می‌کردن، ولی عملاً همه اون پروژه‌ها خالی مونده و مشتری نداره دیگه. و اگر همینجوری ادامه کنه یعنی بازار املاک روسیه سقوط میکنه و میدونید وقتی که بازار املاک سقوط کنه چه اتفاق عجیبی تو اقتصاد میفته. نمونهش رو توی رکود اقتصادی آمریکا دیدیم قبلا. وقتی که حمله نظامی روسیه به اوکراین شروع کردن به پرداخت وام‌های زیاد با درصدهای بالا، به خاطر که قدرت خرید مردم رو حفظ کنن و تورم رو کاهش بدن. اما الان بعد از گذشت 1 سال از شروع جنگ مردم دیگه توان باز پرداخت اقساط وام‌های خودشون رو ندارن و این یعنی یک ضربه مهلک به اقتصاد روسیه. طبق آماری که خود روس‌ها منتشر کردن، مثلا تفریحات مردم یا استفاده از رستوران‌ها و مراکز گردشگری نسبت به قبل از جنگ به نصف کاهش پیدا کرده و این نشون میده که چقدر مردم الان اونجا تحت فشارن. و تازه یه مشکل بزرگ دیگه هم وجود داره و اونم کمبود نیروی کاره. به خاطر اینکه ارتش روسیه دائم داره سرباز استخدام میکنه یا سرباز اجباری داره میگیره، به خاطر اینکه خب نزدیک 200,000 نفر از نیروهای روسی کشته شدن تو این جنگ و اون نیاز داره ارتش خودش رو تقویت کنه تا بتونه دوباره جنگ رو ادامه بده و این سربازها خب داره از مردم عادی تامین میشه و خب خیلی‌ها مجبورن شغلای خودشون رو ترک کنن یا مثلا اگه قرار بوده جای دیگه برن کار بکنن اون کارو ولش کنن و برن به ارتش ملحق بشن و این یعنی کمبود کارگر توی این کشور و کمبود کارگر هم یعنی پایین اومدن نرخ تولید توی اقتصاد. حالا شما به این جمعیت اون افرادی هم اضافه کنید که از روسیه فرار کردن به خاطر اینکه خب نمیخواستن برن سربازی اجباری و به خاطر همین نه تو روسیه موندن کار کنن و نه سربازی رفتن، یعنی بد از بدتر. و ماجرا وقتی بدتر میشه که حالا شما فکر کنید اصلا جنگ تموم شده، با این همه کشته‌ای که روسیه داد واقعا کارگری میمونه که دوباره این اقتصاد ضربه خورده بعد از جنگ رو بازسازی بکنه؟ من شک دارم. شاید بعضیا با خودشون میگن نه پوتین خیلی باهوشه، فکر همه جا رو کرده، مگه میشه روسیه که ابرقدرت همچین مشکلایی براش پیش بیاد؟ ولی اگر یادتون باشه وقتی که جنگ شروع شد خیلی فکر میکردن که 1 هفته‌ای یا 1 ماهه اوکراین فتح میشه و روسیه همه رو شکست میده و قلع و قم میکنه، ولی همه اینا روی کاغذ بود و در عمل دیدیم این اتفاق نیفتاد. حالا سر اقتصاد روسیه هم همینه، یعنی خیلی‌ها فکر میکنن که نه مشکلی نداره و منابع زیاد داره و خودش رو تامین میکنه، ولی مطمئن باشید در واقعیت ماجرا فرق میکنه. کسایی که یکم اقتصاد میدونن متوجه میشه که وقتی یه جایی از دنیا جنگ شروع میشه، اونم توی این ابعاد، توی اقتصاد جهانی رکود به وجود میاره. وقتی که رکود به وجود بیاد خرید منابع اولیه هم کم میشه. وقتی خرید منابع اولیه کم بشه که نفت و گاز هم شامل منابع اولیه است، یعنی درآمد کشورها هم کم میشه و این یک چرخه است که بیشترین ضرر خودش رو به کشورهای تولید کننده نفت و گاز میزنه، از جمله ایران، روسیه یا کشورهای مشابه ما. حالا در کنار این کمبود و رکود، تحریم‌های کمرشکن اروپا هم اضافه بکنید، وضعیت خیلی وحشتناک‌تر میشه. به نظر من هر چقدر جنگ روسیه با اوکراین طولانی‌تر بشه، پوتین داره میخای بیشتری به تابوت خودش میزنه، هم به تابوت خودش هم به کشورش. و اگر روسیه تو این جنگ شکست بخوره، مثل زمانی که شوروی از هم فروپاشید، این روسیه هم دچار فروپاشی میشه. توی این ویدیو هر چیزی که راجع به اقتصاد روسیه باید میگفتم رو تقریبا گفتم. بیشتر از این دیگه توضیح واضحات بود. توی ویدیوهای قسمت بعدی راجع به شرایط اجتماعی روسیه صحبت میکنیم و کمبود نیروی کار و پایین بودن نرخ زاد و ولد که یکی از مشکلات اساسی روسیه است. خیلی خوشحال میشم که نظر موافق یا مخالف خودتون رو زیر همین ویدیو کامنت بذارید تا هممون با نظرات همدیگه آشنا بشیم و همدیگه رو بهتر درک کنیم. قبل از اینکه این ویدیو رو شروع کنیم یه نکته هم باید بهتون بگم که سری ویدیوهای جنگ خلیج فارس و جنگ 6 روزه اعراب هنوز تموم نشده. حالا جنگ خلیج فارس که آپدیتش میکنم و راجع به مثلا نظرات مختلف، کامنت‌های مختلف یا اطلاعات جدیدی که به دست میارم حتما تو اون سری منتشر میکنم. سری جنگ اعراب هم که وسطشیم، یعنی الان 2-3 قسمت ازش منتشر شده و باقیش مونده، هنوز خیلی مونده. الان هم که جنگ روسیه رو شروع کردیم.
چرا اینا رو تو در تو دارم پیش میبرم؟ به خاطر که برای هر سلیقه ویدیو داشته باشم. یعنی یه نفر اگر تاریخی دوست داره، یه نفر اگر جنگای ایران رو علاقه داره، یا یه نفر اگر جنگای معاصر رو میخواد بدونه یا راجبش اطلاعات بیشتری کسب کنه، برای همه سلیقه ها من سعی کردم ویدیو بسازم. برای حمایت مالی هم خیلی از من پرسیدن و برای همین یه توضیح کوتاه میدم. اصلا اجباری نیست. هر کسی که دوست داشت، توانش رو داشت و میخواست کمکی بکنه که محتوای با کیفیت تری بتونیم ارائه بدیم، میتونه از لینکی که توی دیسکریپشن گذاشتم استفاده بکنه و به این چنل کمک بکنه. بازخورد ویدیوی دیشب خیلی خوب بود و از اون چیزی که فکر میکردم خیلی بهتر استقبال کردید. البته دو گروه کامنت داریم ما. یه سری کامنت ها هستن که موافق من هستن و یه سری کامنت ها هستن که مخالفن، یا مثلا احساس میکنن که من شاید سواد سیاسی بالایی ندارم یا شعور سیاسی ندارم یا حالا هر کلمه دیگه که استفاده میکنن. دوستان عزیز، این نکته رو باید بهتون بگم که شما فکر میکنید که پوتین بر حقه، ممکنه کاملا درست باشه. من ممکنه فکر کنم که مثلا غرب بر حقه، ممکنه درست باشه. ممکنه یه نفر حتی فکر کنه که طالبان بر حقه، ممکنه درست باشه. همه اینا درسته، بستگی داره که از چه زاویه‌ای نگاه کنی یا منافع در چی باشه. پس صرفا اگر من راجع به یه چیزی نقد میکنم یا حرف میزنم، این نظر منه یا نظر افرادیه که مثل من دارن فکر میکنن. حالا میتونه طرفدار غرب باشه، میتونه طرفدار شرق باشه، طرفدار جنوب یا شمال باشه، فرقی نمیکنه. بهتره که تمرین کنیم صداهای مختلف رو بشنویم و فکت بیاریم. یعنی اگر من یه چیزی رو به نظر شما دارم اشتباه میگم، فکتش رو بیارید، مدرکش رو بیارید، سندش رو بیارید و بگید به این دلیل اشتباه میکنید تا من و دوستانی که مثل من فکر میکنن از این اشتباه در بیان و اصلاح کنن اشتباهشون رو. من ثابت کردم قبلا که اگر جایی اشتباه بکنم حتما میام اصلاح میکنم و کامنت های مخالف خودم رو پاک نمیکنم، محترمانه جواب میدم و تا جایی که بی احترامی به کسی نشه حتما اون کامنت ادامه پیدا میکنه. البته اگر قراره با هم بحث کنیم، اجازه بدید از هر جایی که دوست داریم منبع بیاریم. مثلا برای بعضی از دوستان اگر مدرک رو میکنم راجع به یک موضوعی، قبول نمیکنم. میگن اگر فارس یا رجا نیوز یا مثلا شبکه‌های داخلی خودمون، صدا و سیمای خودمون گفته باشه ما قبول میکنیم. اگر منطقتون اینجوریه که خب حرفی نیست، ولی اگر قرار راجع به یک نکته با هم دیگه تبادل نظر بکنیم، اجازه داریم از هر جایی که دوست داریم منبع بیاریم. حالا طرف مقابلمون یا قبول میکنه یا قبول نمیکنه. هیچ اصراری هم نیست که مثل من فکر کنید یا من مثل شما فکر کنم. ببخشید که بعضی جاها مجبورم زیاد توضیح بدم، این دلم پره. اگر قرار باشه باهاتون درد و دل بکنم، شاید بعد نیم ساعت راجع به همین کامنت ها و حرفا و نظرات مختلف و برچسب زدنهای مختلف صحبت کنم، ولی خب حوصله مخاطبم احتمالاً نکشه که من اینا رو بگم. ضمناً فراموش نکنید که این ویدیو رو هم لایک بکنید تا اینجوری از منم حمایت کرده باشید. ممنون که وقتتون رو در اختیار من قرار دادید.